درود به همگی، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. اگر دنبال یه غذای متفاوت، خوش‌طعم و آسون هستید، این ویدیو دقیقاً برای شماست. تا آخر ویدیو با من همراه باشید که می‌خوایم با چند تا ماده ساده یه غذای بی‌نهایت خوشمزه درست کنیم. برای درست کردن این غذای خوشمزه من میخوام از فلفل دلمه‌ای رنگی استفاده کنم که روی هم رفته حدود یک فلفل دلمه‌ای کوچیک لازم داریم. فلفل دلمه‌ای ها رو ریز خورد می‌کنیم. فلفل دلمه‌ای ها رو که خورد کردیم فعلا میذاریم کنار. یه دونه پیاز داریم که به صورت نگینی خوردش می‌کنیم. پیاز رو نگینی خورد کردیم، میریم که سرخش کنیم. حدود 3-4 قاشق غذاخوری روغن در تابه می‌ریزیم و اجازه میدیم که گرم بشه. روغن که داغ شد، پیازی که نگینی خورد کردیم و بهش اضافه می‌کنیم و تفت میدیم تا سبک و کمی طلایی بشه. پیاز که به این حد رسید و سبک و کمی طلایی شد، گوشت چرخ کرده رو اضافه می‌کنیم و تفت میدیم. اگر در حین پخت نیاز به روغن بیشتر بود اضافه می‌کنیم. توی این مرحله من 2 قاشق غذاخوری روغن اضافه کردم. رنگ گوشت که کمی تغییر کرد، به اندازه 1 قاشق چایخوری زردچوبه اضافه می‌کنیم و تفت میدیم. زردچوبه رو که تفت دادیم میریم سراغ اضافه کردن نمک. من به اندازه نصف قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم. البته میزان نمک سلیقه‌ایه و شما میتونید کم یا زیادش کنید. من کمی فلفل قرمز هم به مواد گوشتی اضافه میکنم، ولی این اختیاریه و شما میتونید حذفش کنید. گوشت که تفت دادیم و به این حد رسید که در تصویر مشاهده می‌کنید، فلفل دلمه‌ای رو اضافه می‌کنیم و تفت میدیم. الان فلفل دلمه‌ای رو با گوشت تفت دادیم و مواد گوشتی آماده است. حرارت رو خاموش می‌کنیم و می‌ذاریمش کنار که خنک بشه. 1 قاشق غذاخوری آرد سوخاری رو با 1/4 پیمانه شیر مخلوط می‌کنیم. زرده و سفیده تخم مرغ‌ها رو از هم جدا می‌کنیم. دقت کنید توی سفیده ها زرده وارد نشه و اگر کمی زرده وارد شد حتما جدا کنید. الان زرده و سفیده تخم مرغ‌ها رو جدا کردیم، میریم سراغ مرحله بعد. سفیده ها رو با همزن خوب هم میزنیم تا فرم بگیرن. همینطور که در تصویر مشاهده می‌کنید سفیده فرم گرفته و ظرف رو که برمیگردونم از ظرف نمیریزه. حالا زرده ها رو هم میزنیم. نیازی نیست زرده ها رو خیلی هم بزنیم. یه مقدار که زرده ها رو هم زدیم، آرد سوخاری رو که قبلا با شیر مخلوط کرده بودیم بهش اضافه میکنیم و مجددا هم میزنیم تا مخلوط بشن. کمی نمک هم اضافه میکنیم. من کمتر از 1/4 قاشق چایخوری نمک اضافه کردم، ولی میزان نمک سلیقه‌ایه و شما میتونید کم یا زیادش کنید. مخلوط که شدن 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم و مجددا هم میزنیم.
توی این مرحله مواد گوشتی رو که قبلا آماده کردیم اضافه و مخلوط میکنیم. و در آخر سفیده های فرم گرفته رو اضافه میکنیم و مواد رو مخلوط میکنیم. سفیده ها هم با بقیه مواد به خوبی مخلوط شدن. میریم سراغ قالبمون. قالبی که برای این پودینگ گوشت خوشمزه استفاده می کنیم حتما باید نچسب باشه. کف و دیواره های قالب رو با براش چرب می کنیم. قالب رو که چرب کردیم کف قالب مقداری آرد سوخاری می پاشیم. من حدود 2 قاشق غذاخوری آرد سوخاری استفاده کردم. حالا مواد رو توی قالب می ریزیم. قالب رو توی فری که از قبل با دمای 180 درجه سانتیگراد گرم کردیم به مدت 40 دقیقه قرار میدیم. بعد از 40 دقیقه غذای خوشمزمون آماده شده. از فر خارج میکنیم و توی ظرف سرو برمیگردونیم. اینم از پودینگ گوشت بی نهایت خوشمزمون. نمیدونید چه عطر و طعمی داره این غذا. پیشنهاد میکنم حتما امتحانش کنید. ببینید چقدر ترده، بی نظیره. نوش جونتون. این هم از بافت داخل پودینگ خوشمزمون. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشید.